اعدام‌های سال 67 یکی از پر ابهام‌ترین و محرمانه‌ترین وقایع تاریخ انقلاب، واقعی که منتظری ازش به عنوان بزرگترین جنایت یاد میکنه، اما مسئولین وقت درست و بجا و مطابق موازین شرع میدوننش. اون کاملا منطبق با موازین شرعی و قانونی و اونی که حکمش در دادگاه هم دادگاه قطعی هم دادگاه عالی اثبات شده بود. خیلی فرق میکنه داستان دهه 60. مردم مدافع ما بودند، مردم هم فکر ما بودند. اتفاقا مطالبات مردم از ما تندتر بود. خامنه‌ای برگشت گوش کرد گفت که این فاجعه است. این مثل آب سیاهی که روی نظام دکتر میشه همه رو سیاه می‌کنه. به نظر من بزرگترین جنایت به جمهوری اسلامی شده و در تاریخ ما رو محکوم میکنه به دست شما انجام شده و شما رو در آینده جزء جنایتکاران تو تاریخ می‌نویسن. ما ابتدا یه خلاصه میگیم از اینکه چی شد آقای خمینی این حکم رو داد. بعد اظهارات منتظری درباره اعدام‌ها که تو کتاب خاطراتش اومده رو میگیم و بعدم خلاصه از اظهارات آقایان رئیسی، پور محمدی و نیری که نقش مستقیمی توی اعدام‌ها داشتن رو براتون میگیم. سال 67 و جنگ تموم شده. آقای خمینی در مرداد 67 دو حکم محرمانه داد. اولی در تاریخ 2 مرداد مبنی بر محاکمه و اعدام سران نظامی بود که در شکست ایران مقصر بودند که توی ویدیوی نقش سپاه در شکست فاو توضیحش دادیم. و دومی حکمی بدون تاریخ بود که درش اومده بود مجاهدینی که هنوز به مسعود رجوی وفادارن اعدام بشن. متن حکم آقای خمینی رو هم می‌بینید. بعد از این حکم آقای خمینی، هیئتی از آقایان نیری حاکم شهر، مرتضی اشراقی دادستان، ابراهیم رئیسی معاون دادستان و مصطفی پور محمدی نماینده وزارت اطلاعات تشکیل شد. اما برای اینکه بفهمیم چی شد رابطه جمهوری اسلامی و مجاهدین خلق به اینجا رسید، یه چند سالی بعد برگردیم عقب. همونطور که توی ویدیوی بنی صدر توضیح دادیم، مجاهدین خلق یه گروه انقلابی بودن که تو سال 57 کنار بقیه احزاب علیه شاه جنگیدن. بعد از انقلاب مسعود رجوی و بنی صدر مدعی شدن که حزب جمهوری اسلامی به دنبال انحصاری کردن قدرته و در 30 خرداد 60 از طرفدارانشون خواستن که به خیابونا بیان. این تظاهرات به خشونت کشیده شد و تعداد زیادی از مجاهدین دستگیر و اعدام شدند. بعد از ماجرای 30 خرداد 60 و عزل بنی صدر، مجاهدین به صف مخالفا پیوستن و مبارزه مسلحانه علیه جمهوری اسلامی را آغاز کردند. تو 7 تیر دفتر حزب جمهوری اسلامی منفجر شده و جمهوری اسلامی مجاهدین را عامل ترور دونست و بعدش مسعود رجوی به همراه بنی صدر از ایران فرار کرد. مسعود رجوی تو فرانسه بود تا اینکه موضوع آزادی گروگان‌های فرانسوی مطرح شد که دست حزب الله لبنان بودند و فرانسه برای جلب توجه ایران از رجوی میخواد که خاک فرانسه رو ترک کنه. مسعود رجوی در 17 خرداد 65 به عراق که اون موقع در جنگ با ایران بود رفت و با صدام علیه ایران متحد شد و اونجا ارتش آزادی بخش ملی ایران رو علیه نیروهای جمهوری اسلامی تشکیل داد. تو 28 خرداد 67 در حالی که ایران تو جبهه‌های مختلف از عراق شکست خورده بود، مجاهدین طی عملیات چلچراغ شهر مهران رو اشغال کردند. بعد از پذیرش قطعنامه 598 توسط ایران تو 27 تیر، مسعود رجوی صدام رو قانع کرد که برای آخرین بار عملیاتی در خاک ایران انجام بده که به عملیات فروغ جاویدان معروف شد که تبدیل به قتلگاه جوانای ایرانی شد و تعداد ایرانی‌های زیادی از هر دو طرف به خاطر قدرت طلبی‌های مسعود رجوی کشته شدند. عملیات فروغ جاویدان در 3 مرداد 67 شروع شد و مجاهدین تا عمق 145 کیلومتری خاک ایران پیش رفتن و تا نزدیکای کرمانشاه اومده بودند. اما نیروی هوایی ارتش و هوانیروز به فرماندهی سیاد شیرازی مواضع مجاهدین رو بمبارون کردن و مجاهدین با حدود 2000 نفر تلفات شکست خوردن. بعد از این عملیات بود که آقای خمینی حکم میداد که درش اومده بود مجاهدینی که در زندان‌های جمهوری اسلامی هستن و هنوز به مسعود رجوی وفادارن اعدام بشن. تا اینجای ماجرا رو همه میدونیم، اما از اینجا به بعد واقع از دو جهت روایت میشه: موافقان اعدام‌ها و مخالفان اعدام‌ها. ما ابتدا با اظهارات مخالفان که در صدرش آقای منتظری بوده شروع می‌کنیم و بعد اظهارات موافقان رو میگیم. همطور که گفتیم حکم اعدام مجاهدین وفادار به رجوی حکمی محرمانه بود و به جز افرادی که اجرا کننده بودند کسی از این حکم خبر نداشته، حتی منتظری که قائم مقام رهبری بوده. حکم فقط به قضات مربوطه داده شده بوده و وزارت اطلاعات هم به ریاست رئیس شهری در هر استان نماینده‌ای قرار داده بوده. به این شکل تیم‌های متشکل از قضات و نماینده‌های وزارت اطلاعات تشکیل شد تا برن و با مجاهدین صحبت کنن و بعدش این تیم با نظر اکثریت آرا تصمیم میگرفت که اون فرد اعدام بشه یا نشه. یکی از قضاتی که این حکم بهش ابلاغ شده بوده
از این حکم که نتیجهش اعدام‌های گسترده‌ای بوده تعجب میکنه و برای استفسار پیش منتظری میره و حکم آقای خمینی رو به منتظری نشون میده. به این شکل منتظری از ماجرا باخبر میشه و بسیار تعجب میکنه و میگه که چطور افرادی که در زندان بودن و حکمشون هم میزان مشخصی حبس بوده یهو حکمشون به اعدام تغییر پیدا میکنه. و طی نامه‌ای به موسوی اردبیلی که رئیس دیوان عالی کشور بود میگه که مگر قاضی‌های شما این افراد را به 5 سال یا 10 سال زندان محکوم نکردن؟ مگر شما مسئول نبودی؟ شما خودت میرفتی و با امام صحبت میکردی که کسی که مثلا مدتی در زندان است و به 5 سال زندان محکوم شده و روحش هم از عملیات منافقی خبردار نبوده چطور ما او را اعدام کنیم؟ مگر اینکه جرم تازه‌ای مرتکب شده باشد که بر اساس آن جرم او را محاکمه کنیم. بعد از این چند نفر دیگه هم در اعتراض به اعدام‌ها پیش منتظری میرن. مثلا حجت الاسلام محمد حسین احمدی یکی از قضات خوزستان پیش منتظری میره و میگه در آنجا تون دارن اعدام میکنن، به یه شکلی نظر اکثریت درست میکنن، خوب تشخیص نمیدهن اینها از عملیات منافقین ناراحتن و افتادن به جان زندانیان. یا آقای اسلامی دادستان انقلاب فارس پرونده دختری که مخالف اعدامش بوده اما با رأی اکثریت اعدامش میکنن و آقای اسلامی به شدت از اعدامش ناراحت میشه رو پیش منتظری میبره. دختر قبل از اعدامش وصیت کرده بود و خطاب به پدر مادرش گفته بود طوری نیست، این پیشامدها هست، شما نسبت به انقلاب بدبین نباشید. یا حسین علی انصاری نماینده منتظری در زندانها به منتظری گفته بود که 6 یا 7 برادر بودن که اینها نماز میخواندن، روزه میگرفتن، خیلی هم متعبد بودن و میگفتن ما با منافقین هم مخالف شده ایم اما به اینها میگویم باید مصاحبه کنیم. اینها میگوین ما حاضر نیستیم مصاحبه کنیم، ما حاضریم چیزی بنویسیم اما مصاحبه تلویزیونی نمی‌کنیم. این برای ما شکست است و این را به این بهانه گفتن که سر موضع هستند و 5 یا 6 نفر آنها اعدام شدند و فقط 1 نفر از آنان را که فلج شده بود باقی گذاشتن. بعد از این یکی دیگه از مسئولین قضایی قم هم پیش منتظری میره و مسئول وزارت اطلاعات در قم گله میکنه که دارن در اعدام‌ها افراط میکنن و میگن تون اینها را بکشیم و از شرشان راحت شویم. بعد از اطلاعات منتظری از وقایع تصمیم میگیره در قضیه ورود کنه و درباره نحوه اعدام‌ها و افراط در اون نامه به خود امام بزنه. منتظری توی این نامه که در 9 مرداد 67 نوشته شده بود دلایل خودش رو در مخالفت با این اعدام‌ها میگه. حمله بر کینه‌توزی این اعدام، داغدار شدن خانواده‌های بعضن انقلابی، شروع تبلیغات جهانی علیه ایران، بی‌اعتنایی به موازین قضایی، اعدام شدن بیگناهان و کمگناهان به دلیل بی‌دقتی مسئولین و غیره و توش تاکید میکنه که حداقل زنان به خصوص زنان بچه‌دار رو اعدام نکنن. منتظری تو تاریخ 13 مرداد دوباره به آقای خمینی نامه میزنه و اعلام میکنه که قاضی شرع یکی از استان‌های کشور پیش منتظری رفته و روندی که مسئولین وزارت اطلاعات در رابطه با اعدام‌ها پیش گرفتن ناراضیه. در 15 مرداد احمد خمینی جواب نامه منتظری رو با این محتوا میده که به اون فردی که این حرف رو زده بگید بیاد تهران و این مسئله رو مطرح کنه. در ضمن دید آقای منتظری رو نسبت به مجاهدین قبول نداره و مسئولیت شرعی حکم مورد بحث هم با خود آقای احمد خمینیه. بعد از این نامه احمد خمینی، حجت الاسلام احمدی حاکم شرع دادگاه انقلاب در خوزستان در 23 مرداد نامه به آقای خمینی میزنه و یه رونوشت از نامه رو هم برای منتظری میفرسته. تو این نامه برخورد نماینده وزارت اطلاعات در خوزستان با مجاهدین به شدت انتقاد میکنه و میگه که در دستور تعدادی از زندانیان به نامهای طاهر رنجبر، مصطفی بهزادی، احمد آصف و محمد رضا آشور با اینکه منافقین را محکوم میکردن و حاضر به هر نوع مصاحبه و افشاگری در رادیو و تلویزیون و ویدیو و یا اعلام موضع در جمع زندانیان بودند، نماینده اطلاعات از آنها سوال کرد شما که جمهوری اسلامی را بر حق و منافقی را بر باطل میدانید حاضرید همین الان به نفع جمهوری اسلامی در جبهه و جنگ و گلوگاه‌ها و غیره شرکت کنید؟ بعضی اظهار تردید و بعضی نفی کردند. نماینده اطلاعات گفت اینها سر موضع هستند چون حاضر نیستند که در راه نظام حق بجنگند. به ایشان گفتم پس اکثریت مردم ایران که حاضر نیستند به جبهه بروند منافقند؟ جواب داد حساب اینها با مردم عادی فرق می‌کند و در هر صورت با رأی اکثریت نامبردگان محکوم شدند. فقط فرد اخیر در مسیر اجرای حکم فرار کرد. لذا خواهشمند است در صورت مصلحت ملاک و معیاری برای این امر مشخص فرمایید تا مسئولی دچار اشتباه و افراط و تفرید نشوند. و از آقای خمینی میخواد ملاک و معیاری برای سر موضع بودن یا همون حمایت از رجوی بذاره تا تو اعدام‌ها افراط نشه. در 24 مرداد مصادف با اول محرم منتظری آقایان نیری، اشراقی، رئیسی و پور محمدی رو میخوان.
منتظری در این جلسه صحبت‌هایی میکنه که محتوای صوتیش تو اینترنت هست و ما فقط بخشای مهم صحبت رو عیناً میذاریم. منتظری در رابطه با بدرفتاری با مجاهدین میگه که یه زندانی تو زندان هست، تا تونستیم بهش فشار آوردیم. آخر کارم که اومد بیرون نه تو دانشگاه راش دادیم، نه کار بهش دادیم، نه برخوردمون باش خوب بود. هر روز مزاحمش بودیم. خب چه خاکی به سرش بکنه؟ تو دانشگاه راش نمیدیم، کار بهش نمیدیم. من نامه داشتم عظیم به من نوشته بود، از یکی از استانهای کوهگیلویه نوشته. من یه معلم بودم، برای یه اعلامیه من آوردن 16 ماه زندان در شیراز. بعد که آزاد شدم دیگه رام ندادن تو فرهنگ. گفتن نه تو نباید تو فرهنگ باشی. هرچی به اینا گفتم بابا من نیستم با اینا. رفتم ساندویچ فروشی باز کردم، ساندویچ فروشی میکنم. حالا هرچی میرم اجازه کسب بگیرم میگن نه، میگن چون شما 16 ماه زندان بودی ساندویچ فروشی به من نمیدن اجازه. خب چه خاکی به سرش بکنه؟ ناچار میمونه. و در انتها هم میگه که عمل ماست که باعث میشه خیلی از این مجاهدین بر موضع خودشون علیه جمهوری اسلامی بایستن. در نهایت هم میگه که این اعدام ها بر مبنای انتقام جوییه که به انقلاب و اسلام و کشور و حیثیت ولایت فقیه ضربه میزنه. روش پیامبر و حضرت علی هم در مقابل دشمنان رأفت بوده، نه قتل. قضاوت هم باید در جو سالم و خالی از احساسات باشه، نه در شرایط متشنج. چرا کسی که قبلا محکوم نشده الان به اعدام محکوم میشه و بعدش درخواست میکنه که به خاطر محرم دست نگه دارن؟ نیری در جواب میگه که 200 نفر رو هم جدا کردیم و از منتظری اجازه اعدام این افراد رو میخواد که منتظری به شدت مخالفت میکنه. البته ما فقط خلاصه‌ای پراکنده از جلسه رو گفتیم. صحبت کامل رو میتونید تو فایل صوتی این جلسه که تو سال 95 توسط احمد منتظری منتشر شده تو اینترنت هست رو گوش بدید. بعد از این رد و بدل شدن نامه‌ها و جلسات، منتظری که دید اقدامی برای جلوگیری از اعدامات صورت نمیگیره، خودش دست به کار میشه و از اونجایی که نماینده تامل اختیار رهبر در تعیین قضات و اعضای شورای قضایی بوده، دادگاهی از قضات جدید تشکیل میده تا حکم همه افرادی که به اعدام محکوم شده بودن دوباره بررسی بشه. اعتراضاتی هم بر علیه این کار میشه. مثلا محمدی گیلانی به منتظری اعتراض میکنه که حکمی که ما داده بودیم و داری میدی شاگردای ما نقض کنن، اما منتظری کار خودشو میکنه و دستور بررسی دوباره پرونده ها رو میده. بعد از این حکم اعدام خیلی از افراد برداشته میشه و آزاد میشن. جالبه بدونید یکی از این افرادی که حکم اعدام داشته و بعد از بازبینی عفو میخوره رضا کیانیان بوده که بعد از بازبینی پروندهش حکمش از اعدام به 3 سال حبس تغییر میکنه. بعد فهمیدیم آقای منتظری اومده، لاجوردی رو عوض کرده، تمام اون حکام شهر رو عوض کرده، از جمله کسی که من حکم اعدام داده بود منو بردم برای محاکمه. بعد از اقدامات منتظری موج هجمه ها علیه منتظری شروع شد. خیلی ها منتظری رو متهم به دفاع از مجاهدین کردن، اما منتظری در جواب این اتهامات گفت که پسر من به دست همین مجاهدین کشته شده و اگر بحث انتقام باشه من باید نفر اول انتقام بگیرم. هیچ وقت دفاع از مجاهدین نبود، بلکه محفوظ ماندن شخصیت امام و چهره ولایت فقیه بود. مجرد هواداری از مجاهدین شرعاً مجوز اعدام نیست و در جمهوری اسلامی حقوق همه طبقات باید حفظ بشه. تو پرانتز بگم که محمد منتظری پسر آقای منتظری در انفجار دفتر حزب جمهوری اسلامی که به مجاهدین نسبت داده شده کشته شد. در هر صورت منتظری تنها کسی بود که در مقابل این اعدام ها ایستاد و خیلی از افرادی که جان سالم به در بردن جونشون رو مدیون منتظری هست. این اقدام آخرین اقدام منتظری قبل از استعفاش از قائم مقامی بود و ما توی یه ویدیوی دیگه درباره سرنوشت منتظری بعد از این واقعه صحبت میکنیم. همونطور که گفتیم 4 نفر در هیئتی که مسئول این اعدام ها بود حضور داشتن که هر کدوم توضیحات ناقصی درباره این واقعه دادن. مثلا ابراهیم رئیسی در سخنرانی که درباره اعدام ها ازش سوال میپرسن میگه که منافقی در مجموع 17,000 نفر رو در ایران ترور کرده بودن و مسئول انفجارهای 7 تیر و 8 شهریور بودن. حکم همه افرادی که اعدام شده بودن اومده بود و هم دادگاه و هم دادگاه عالی اون رو تایید کرده بود و این ادعا که بین افرادی که اعدام شدن افراد بیگناه هم بودن رو کامل رد میکنه. رئیسی گفت که مردم باید بابت اینکه شر منافقی به این شکل از سر مردم کم شده از مسئولان تشکرم کنن و این حکم آقای خمینی کشور رو از لوث وجود مجاهدین پاک کرد و امنیت کشور رو برای همیشه تامین کرد و در آخر هم گفت که در حکمی که امام داده فقط دادستان نماینده شهر و اطلاعات مسئولیت داشتن. رئیسی معاون دادستان بوده و نه اسمش و نه سمتش در حکم نبوده. هدف افرادم در آوردن اسم ابراهیم رئیسی در این واقعه تسویه حساب با امام و نظام و انقلابه. نفر دومی که توی این هیئت حضور داشته مصطفی پورمحمدی بوده که در رابطه با اعدام ها 2 تا مصاحبه داره. اولی در
سال 98 بود که گفت که مجاهدین از ابتدا دشمن ایران بودن و همواره خیانت کردند. و درباره شفاف سازی گفت انتظار این است که در وسط میدان جنگ از بحث‌های حقوقی و مراقبت‌های شهروندی و انسانی حرف بزنیم. اگر در جنگ یک خمپاره به سمت دشمن شلیک کنیم و بخورد به روستای کنار آن، باید پاسخ بدهیم که چرا به روستا خورد. ما به خاطر منافقین کلی شهید دادیم، تلفات دادیم، شکست خوردیم و حالا من باید بیایم و جواب حقوقی بدهم که فلان خمپاره را در جای اشتباه یا درست انداخته ایم. منافقین همه‌شان جنایتکارند و باید در دادگاه محاکمه شوند. آنها آدم کشتند و جنگ کردن و باید به اشد مجازات محکوم شوند. اما موقعی که تو انتخابات سال 1403 کاندید شد، مصاحبه شفافتری رو انجام داد و موضع ملایم‌تری گرفت. پور محمدی مدعی شد که قبل از اعدام این افراد خودش به همراه تیمش پیش این افراد میرفته و از مجاهدین میخواسته که از طرفداری مسعود رجبی دست بردارند. اما این افراد هیچ گونه اعلام براءتی از مسعود رجبی نمی‌کردند و میگفتن که بازم از رجبی حمایت خواهند کرد. از طرفی هم میگه که مردم در دهه 60 مدافع و همفکر نظام بودن و حتی مطالبات مردم تندتر هم بود. مردم از مجاهدین به شدت متنفر بودن و خواستار حکم‌های شدیدتری علیه مجاهدین بودن. البته ایشون هم مثل آقای رئیسی مدعی شدن که اصلاً مسئول این کار و در تیم امنیتی نبودن و از پور محمدی به خاطر اینکه تو اعدام‌ها تندروی نشه دعوت کرده بودن و این پروژه جمهوری اسلامی بوده. نایری هم طی مصاحبه با مرکز اسناد انقلاب اسلامی گفت که شرایط مملکت ویژه بود و وضع بحرانی بود. روزی 50-60 نفر در تهران و شهرهای دیگه ترور می‌شدن. تو این شرایط بحرانی چه باید کرد؟ در این شرایط نمی‌شود با قربانیت بروم و فدایت شوم کشور را اداره کرد. در رابطه با این سوال که افرادی که حکم قبلی داشتن و در حال کشیدن حبس خودشون بودن چرا باید دوباره محاکمه و اعدام می‌شدن، گفت این افراد به خاطر همان پرونده محاکمه نشدن و در زندان شلوغ کردن و در فضای زندان هم انسجام داشتن. مجاهدین در زندان تشکیلات داشتن و از بیرون اطلاعات کسب می‌کردن. جو زندان دستشون بود و توطئه‌های جدیدی در کار بود و مدعی شد که این افراد در داخل زندان در حال برنامه‌ریزی علیه جمهوری اسلامی بودن. علی فلاحیان هم گفت که حکم فرد محارب اعدامه و اگه کسی عضو گروه محارب باشه، حتی اگه آدمی رو هم نکشته باشه و فقط یه روزنامه پخش کرده باشه، حکمش اعدامه. در ضمن گفت که همه این افراد که اعدام شدن به صراحت میگفتن که ما اگه آزاد بشیم بر علیه جمهوری اسلامی اقدام میکنیم و آدم میکشیم. اما سوالی که پیش میاد اینه که نظر سیاستمداران مهمی که اون موقع منصب داشتن مثل رفسنجانی یا میرحسین چیه؟ رفسنجانی در این موقع رئیس مجلس و جانشین فرمانده کل قوا بود و تقریبا مهمترین سیاستمدار ایران در اون دوران بود که کتاب خاطرات روزانه داره و همه مطالب رو به صورت جزئی نوشته. اما در کمال تعجب درباره اعدام‌های سال 67 نه اظهار نظری کرده و نه حتی اشاره‌ای. رفسنجانی جواب سوال خبرنگاری که گفت چرا در خاطراتتون از اعدام‌های 67 ننوشتید گفت اون اعدام‌ها و اینا من نگفتم، نه، برای اینکه ما تو جریان نبودیم. میرحسین هم که در اون سال نخست وزیر بود قبل از انتخابات 88 در فایل صوتی اظهار بی‌اطلاعی از اعدام‌ها میکنه و میگه که بعدها از طریق آقای خامنه‌ای متوجه شده. خامنه‌ای برگشت او شرط گفت که این فاجعه است، این مثل آب سیاهی که روی نظام ریخته میشه همه رو سیاه می‌کنه، این باید برخورد بشه و جلوش ایستادگی بشه. این حرف ایشون بود. ما کمی دقت و اینا صحبت اینا معلوم شد که فاجعه بزرگی است. بازم روشن نبود که چند نفر به چی، فقط در بین اینها یکی دو تا اسم به ذهن ما خورد که گفتم که اینایی که میشناسیم اینا کسی قابل اعدام نبود. اما ماجرای به این مهمی در خلال بحران‌های سیاسی و اقتصادی ایران بعد از جنگ کم کم به فراموشی سپرده میشه تا اینکه در سال 95 احمد منتظری پسر منتظری فایل صوتی جلسه 24 مرداد 67 که بین منتظری و آقایان پور محمدی، رئیسی، نایری و اشراقی بوده رو روی سایت منتظری قرار میده که یه روز بعد به دستور وزارت اطلاعات از روی سایت برداشته میشه. پخش این فایل دوباره ماجرا رو سر زبون‌ها میندازه، اما نکته جالب اینجاست که باز هم تلاشی جهت شفاف‌سازی ماجرا صورت نمیگیره. در 17 آبان 98 حمید نوری یکی از عاملین اعدام‌ها در زندان رجایی شهر در سوئد بازداشت میشه و با شکایت مجاهدین و خانواده‌هاشون دادگاه سوئد حمید نوری رو به حبس ابد به جرم شرکت در اعدام‌های سیاسی محکوم میکنه که البته نتیجه قابل توجهی نداشت و حمید نوری در 16 خرداد 1403
با 2 زندانی سوئدی در بند در ایران مبادله شد و به ایران برگشت. بعد از این همه توضیحاتی که دادیم برسیم به سوالاتی که اول ویدیو مطرح کردیم، اینکه چرا مجاهدین در سال 67 اعدام شدن. با توجه به مطالبی که توی ویدیو قطعنامه 598 و نقش سپاه در شکست فاو توضیح دادیم، چند عامل میتونه روی این تصمیم تاثیرگذار باشه. 1. ایرانی که عملاً تا فروردین 67 برنده جنگ بود و بخش‌های زیادی از خاک عراق رو در دست داشت و مطمئن بود که برنده جنگ در عرض 3 ماه همه چیز رو از دست میده و این موضوع کل جامعه ایران، چه مردم و چه مسئولین رو بهت زده و خشمگین کرده بود. مشارکت مجاهدین در جنگ علیه ایران و 2 عملیات چلچراغ و فروغ جاویدان باعث شد که خشم جامعه و مسئولین متوجه مجاهدینی بشه که داخل ایران در حال گذراندن حکم خودشون بودن و انگار خشم جامعه از شکست بر سر این افراد فرود آمد. دومین مسئله که به نظر تاثیرگذار میاد حکم دوم آقای خمینی مبنی بر اعدام نظامیانی بود که در شکست ایران در فاو مقصر بودند. همطور که گفتیم آقای خمینی 2 حکم محرمانه صادر کرد. یکی اعدام مجاهدین دربند که به مسعود رجوی اظهار وفاداری می‌کردند و دومی محاکمه و اعدام فرماندهان نظامی بود که سبب شکست ایران در جنگ شده بودند که توی ویدیوی قطعنامه 598 و نقش سپاه در شکست فاو و شلمچه توضیح دادیم. حکم اعدام مجاهدین وفادار به رجوی به سرعت اجرا میشه در حالی که هیچ فرمانده نظامی محاکمه و اعدام نمیشه و به نظر حکم اعدام فرمانده ها در زیر سایه حکم اعدام مجاهدین قرار میگیره. البته این دوتایی که گفتیم تحلیل شخصیه و میتونه تحلیل شما از داستان کاملا متفاوت باشه. خب بریم سراغ ابهاماتی که این ماجرا داشته. در طول 36 سال بعد از اعدام ها همواره تلاش برای باز نشدن این موضوع بوده و هر وقت هم که باز شده مسئولین دخیل در موضوع از کارشون دفاع کردن اما هیچ وقت توضیحات کاملی ندادن. با وجود همه این دفاع ها اما ماجرا یه سری ابهامات داره. 1. چرا افراد بدون اطلاع خانواده هاشون اعدام و دفن شدن و چندین ماه بعد به خانواده هاشون اطلاع داده شد؟ 2. چرا تعداد کشته های دقیق از طرف جمهوری اسلامی هیچ وقت اعلام نشد؟ 3. چرا تاریخ دقیق اعدام ها اعلام نشد؟ اینها همه سوالاتیه که بی پاسخه و امیدواریم که به زودی شاهد جوابهای منطقی برای این سوالا باشیم. ممنون که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید. ما همه تلاشمون بر این بود که از منابع دست اول استفاده کنیم و اگه جایی رو اشتباه گفتیم بهمون حتما توی کامنت ها بگید. اگه علاقه‌مند به اتفاقات بعد از انقلاب هستیم، ما تو این پلیلیست مطالبی رو آوردیم که البته به خاطر اینکه دوران دوم میرحسین بسیار پرماجرا بود مجبور شدیم چند تا ویدیو درباره مطالبش بسازیم. توی ویدیوی بعدی درباره سال انتهایی نخست وزیر میرحسین که بعد از اعدام‌ها تا انتخابات سال 68 میده توضیحاتی رو میدیم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.